سلام دوستای عزیزم، حالتون چطوره؟ امیدوارم از هر کجای دنیا که دارید منو میبینید حالتون خوب باشه. خیلی خوشحالم که یک روز زیبای پاییزی مهمون خونه هاتون هستم و قراره با همدیگه تجربه درست کردن یه غذای خوشمزه رو داشته باشیم. امروز میخوام تهجین مرغ با حلقه های بادمجون درست کنم. پس تا آخر ویدیو همراه هم باشید تا مراحل درست کردنش رو با هم ببینیم. برای شروع من میخوام مرغ رو درست کنم. بریم پای گاز تا با هم همراه باشیم. خب تو مرحله اول من میخوام مرغ رو یه تفت کوچیک بدم. یه مقدار روغن داخل ظرف میریزیم. شروع میکنیم به تفت دادن مرغ. یه مقدار فلفل سیاه، همینطور یه مقدار زردچوبه، یه مقدار زعفرونی که دم کردیم و به مرغمون اضافه میکنیم. خب همونطور که دارید میبینید من دو طرف مرغ رو خوب تفت دادم و الان یه دونه پیاز درسته که پوستش رو گرفتم بهش اضافه میکنم با 2 حب سیر. شما تو این مرحله میتونید پیاز خرد شده تفتش بدید. از اونجایی که من میخوام از عصاره این آب مرغ برای تهجینم استفاده کنم ترجیح دادم که یه دونه پیاز درسته بندازم داخلش و بعد پیاز رو ازش جدا کنم. همونطور که دارید میبینید آبی هم که دارم اضافه میکنم مقدارش خیلی کمه، انقدر که سطح مرغ رو بگیره کافیه. الان درشو میذارم و اجازه میدم تا مرغ بپزه. خب الان که من مرغ رو گذاشتم تا آماده بشه میخوام بادمجونا رو پوست بگیرم. بادمجونا رو احتیاج نیست خیلی پوستش رو بگیریم، از هر طرف یه مقدار با پوستکن پوستش رو بگیرید کافیه. و من بادمجونا رو میخوام به شکل ورقه‌ای برش بزنم. راجع به این غذا من یه چیزی شنیدم، حالا میخواستم با شما در میون بذارم، حتما توی کامنت ها برام بنویسید که یه غذایی توی شیراز هست به اسم شیرازی پلو که خیلی شبیه این غذاه. حتما نظرتون رو راجع به این غذا و شباهتش به شیرازی پلو برای من بنویسید. و بعد شروع کنیم به برش زدن این بادمجونا. حلقاش خیلی هم نازک نباشه، نه خیلی نازک نه خیلی کلفت باشه. خب به این اندازه کافیه. خب همونطور که دارید میبینید بادمجونا رو من به شکل ورقه‌ای برش زدم. الان میشورم، یه مقدار بهش نمک میزنم و اجازه میدم تا اون تلخیش بره. البته من از بادمجونای ارگانیک استفاده کردم و این بادمجون اصلا هیچ تلخی نداره مثل بادمجونای ایرانی. من بارهای بار تجربهش کردم، ولی باز من این مرحله انجام میدم، میرم پای گاز و موقع سرخ کردم بهتون نشون میدم. الان میخوام بادمجونا رو سرخ کنم. یه مقدار روغن داخل مایتابه میریزم. ببینید من قبلا هم گفتم برای اینکه بادمجونامون خوب سرخ بشه حتما همون مرحله اول بهش روغن فراوون اضافه کنیم. خیلی بهتره که هی وسطا بهش اضافه کنیم، چون وقتی روغن فراوون اضافه میکنیم بادمجونا روغن کمتری جذب میکنن و مجبور نیستیم هی بهش روغن اضافه کنیم زمان سرخ شدن. و اینکه حتما سعی کنید با حرارت بالا، یعنی اولش حرارت رو بالا ببرید تا بادمجونا روغن کمتری مصرف کنن. همین مرحله یه مقدار زردچوبه، من همیشه به بادمجونام زردچوبه میزنم، باعث میشه که بادمجونا خیلی ترد و خوش رنگ بشه. اجازه میدیم تا بادمجونامون سرخ بشه. الانم بادمجونی که سرخ شده رو برمی‌دارم روی یه دونه از این دستمال آشپزخونه ها به این شکل میذاریم. اجازه میدیم تا روغنش همه گرفته بشه. ببینید تمام روغنی که گرفته بود همه رو پس داد وقتی حرارتش رو پایین آوردیم. بقیه بادمجونا رو به همین شکل آماده میکنم و برمیگردم. خب من اینجا بادمجونایی که میخوام برای دیواره قابلمه استفاده کنم فقط یک طرفش رو سرخ کردم و طرف دیگه‌ش رو نمیخوام سرخ کنم، همین مقدار کافیه.
برنجمون رو میذاریم همراه نمک تا خوب خیس بخوره. حدودا بین 2 تا 3 ساعت جلوتر برنج رو خیس میکنیم. خب الان همونطور که میبینید آب برنج جوشید و من برنج رو بهش اضافه کردم. برای تحچین نیازی نیستش که برنجمون خیلی بپزه، یعنی ما باید خیلی زنده تر و قبل از اینکه به اون درجه پخت برسه باید زیرش رو خاموش کنیم و برنج رو آب بکشیم. الان یواش یواش دارید میبینید که برنج میاد به سطح آب. زمانی که برنج اومد روی سطح آب دیگه آماده است و باید برنج رو آب بکشیم. من یکم دیگه برنج رو آب میکشم چون برنج من الان دیگه آماده است. آب میکشم و برمیگردم. خب الان یه مقدار زرشکو که من شستم تمیزش کردم، یکم خیلی کم گذاشتم، خیس خورده رو میخوام یه تفت کوچیک بدم، البته همراه خلال بادوم و خلال پسته. خب الان یه کوچولو که تفت خورد زرشکا، خلال بادوم و خلال پسته‌ای که داشتیم من بهش اضافه میکنم. یه کوچولو از این زعفرونی که داشتیم اضافه میکنیم و دیگه تموم. اینو برمیدارم و بریم به مرحله بعدی که باید برنجمون رو دم بزنیم. خب الان میخوام تحچینمون رو آماده کنم. برای این قسمت ما احتیاج به 3 تا تخم مرغ داریم که من هر 3 تا تخم مرغ رو هم زرده هم سفیدش رو قاطی میکنم. تخم مرغمون رو به ظرف اضافه میکنیم. اول خوب هم بزنیم و الان ماست که من بهش 3 تا قاشق پر ماست اضافه کردم. سعی کنید از ماست یونانی یا ماست پرچرب استفاده کنید، یعنی ماستتون زیاد آبدار نباشه. ماست و تخم مرغم خوب هم میزنیم تا یک دست بشن. من یک مقدار از آب مرغی که جدا کرده بودم بهتون از نزدیک نشون بدم، بهش اضافه میکنم و همینطور زعفرونی که از قبل دم کرده بودیم من بهش اضافه میکنم. ببینید دلیل این که ما برنج رو یکم زودتر برمیداریم و زود آبکش میکنیم به خاطر همین ماست و اون مقدار زعفرونی که بهش اضافه میکنیم، چون این مواد وقتی با برنج قاطی بشن خب برنجمون آب بیشتری به خودش جذب میکنه، رطوبت بیشتری نیاز داره. پس حتما حواستون باشه که برنج رو زودتر بردارید. الان من اینجا میخوام از کره استفاده کنم. شما میتونید از روغن مایه هم استفاده کنید. حدودا بین 2 قاشق حتما بهش روغن مایه یا کره اضافه کنید. و همینطور یه مقدار فلفل سیاه خوب هم میزنیم. خب ببینید من یک کاری اینجا میکنم که میخوام به شما پیشنهاد بدم این کار رو انجام بدید. الان این مرغی که گذاشتم پخته و آماده شده، یه مقدار از این موادی که درست کردم و روی این مرغ میریزم و میذارم کنار. الان میذاریم کنار، میریم سراغ برنج. خب الان تمام برنجمون رو که آب کشیده بودیم به این موادمون اضافه میکنیم و خوب مخلوطش میکنیم. خب من الان یک مقدار از اون موادی که درست کرده بودم همراه برنج مخلوط کردم و برای تهدیگش به ته قابلمه اضافه میکنم. خب الان همونطور که دارید میبینید من تهچینمون رو قشنگ سطح قابلمه چیدم و به کمک یک کفگیر خوب فشارش دادم تا یک دست بشه. الان تو این مرحله من میخوام بادمجونا رو، همون بادمجونایی که گفتم برای دیوار قابلمه میخوام، این طرفش سرخ شده، اون طرفی که سرخ نشده رو به دیواره قابلمه بچسبونم.
خب ببینید به این شکل من بادمجونا رو روی دیواره قابلمه گذاشتم. خب الان من مرغایی که تیکه کرده بودم اضافه میکنم. اینطور از این زرشک و خلال بادوم پسته‌ای که آماده کرده بودیم دور تا دور قابلمه‌مون میذاریم. و یه ردیفم از همین بادمجونی که درست کرده بودیم میچینیم روش. و همینطور مراحل رو تکرار میکنیم. از دوباره روی سطح بادمجونام این برنج رو میریزیم. بقیه برنجی که داشتیم هم اضافه میکنیم. سعی کنید روی سطحش خیلی پر نشه، چون این برنج زمانی که میپزه یه مقدار میاد بالا، پس حتما جا برای برنج بذارید. روی سطح برنج رو خوب یک دست فشار بدید و صاف کنید. الان دیگه کارمون تموم شد. میبرم پای گاز، میذارم به مدت 45 دقیقه تا برنجمون دم بیاد. حتما سعی کنید براش دم کنی بذارید و مثل همیشه چند تا حفره داخلش ایجاد کنید که من پای گاز بهتون نشون میدم. خب دوستای عزیزم، اینم از غذای خوشمزه ما، تهچین مرغ با بادمجونای حلقه‌ای. امیدوارم که از این ویدیوی منم خوشتون اومده باشه. اگه ویدیومو دوست داشتید لطفاً لایک کنید و برای 2 تا دیگه از دوستانتون بفرستید. این کار شما کمک میکنه تا ویدیوی من به افراد بیشتری نمایش داده بشه. میدونید که لایک ها و کامنت های شما به من کلی انرژی میده. منتظر نظر و پیشنهادات قشنگتون هستم. و اگه برای اولین بار دارید منو میبینید، کانال رو سابسکرایب کنید تا ویدیوهای بعدی رو از دست ندید. مرسی که تا انتهای این ویدیو همراه من بودید. با عشق آشپزی کنید، خوشمزه زندگی کنید.